میخوای ماستت آب نندازه انقدرم غلیظ و خامه‌ای بشه که از ظرف جدا نشه؟ یه ترفند ساده راه چارشه. دکمه سابسکرایب رو هم بزنید تا این آموزش رو همیشه داشته باشید. با اکوکوک همراه باشید. 2 لیتر شیر رو داخل قابلمه بریزید. 2 قاشق غذاخوری نشسته ذرت اضافه کنید و خوب هم بزنید. روی حرارت ببرید و اجازه بدید بجوشه. هم بزنید و بعد از 15 دقیقه که جوشید حرارت رو خاموش کنید. وقتی به اندازه‌ای داغ بود که تونستید چند ثانیه انگشت رو داخلش نگه دارید، باید مایع ماست رو اضافه کنید. 3 قاشق غذاخوری ماست رو با 2 ملاقه شیر مخلوط کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. و داخل قابلمه برگردونید و خوب هم بزنید. دوستان، ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو یاد بگیرید. شیر رو داخل ظرفای مورد نظر بریزید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. یه صافی روش قرار بدید و با پتو بپوشونید. یه شب تا صبح بذارید کنار. و بعد به یخچال منتقل کنید تا خودش رو بگیره. همونطور که میبینید یه ماست خیلی سفت و غلیظ داریم که حتی اگه ظرف رو وارونه کنیم هیچ اتفاقی نمیافته. شما به همون بگید تا به حال ماست رو اینطوری درست کرده بودید؟ اگه نه، حتما امتحان کنید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.